گذشته نوت نوشتن به شکل امروز رایج نبود و خیلی از خطوط منحنی وجود نداشت. نویسنده مجبور بود خیلی چیزا رو به حافظه‌اش بسپاره. حدود 300 سال طول کشید که نوت‌ها به شکل امروزی در اومدن. آهنگسازهای معروفی چون باخ در دوره باروک، هایدن در دوره کلاسیک، شوپن در دوره رمانتیک و بسیاری دیگر از این آهنگسازها آثاری خلق کردند که تا به امروز جزء منابع ارزشمند برای بقیه آهنگسازها و نوازنده بوده و هست. به این نوت‌ها نگاه کنید. نحوه چیدنشون روی خطوط، نمادهایی که دورشون هستن، سرعتش، همه اینا باعث میشه که یک قطعه موسیقی بسیار شنیدنی و گوش‌نواز بشه. ببینیم چه اتفاقی میفته. وجود خطوط حامل، کلیدها، نوت‌ها با ارزش‌های زمانی متفاوت و داینامیکا و بسیاری دیگر از نمادها باعث میشن موزیکالیته زیبایی در یک اثر خلق بشه. زبان موسیقی درست مثل خیلی از زبان‌ها که الفبا دارند، موسیقی هم دارای الفباست. در بسیاری از کشورها از حروف انگلیسی برای نشون دادن یا حتی خوندن اونها استفاده میشه. A, B, C, D, E, F, G. در ایران از حروف لاتین استفاده میکنن. لا، سی، دو، ره، می، فا، سول. از تا اینجا متوجه شدیم که الفبای موسیقی 7 نوت داره که با یکم تمرین خیلی زود یاد میگیریم. برای اینکه این نوت‌ها بتونن فرکانس بگیرن و صداهای مختلفی از خودشون ایجاد کنن، روی 5 خط حامل نوشته میشن که این 5 خط از پایین به بالا خونده میشه. 1، 2، 3، 4، 5 که دارای 4 فاصله هم هست. 1، 2، 3، 4. خیلی مهمه که یاد بگیرید هر خط چه شماره‌ای داره، چون در خیلی از آموزش هامون دقیقاً به این شماره خطوط اشاره میکنیم. خب قبل از اینکه نوت‌ها رو بهتون نشون بدم، میریم روی پیانو ببینیم که این نوت‌ها روی کدوم کلیدها زده میشن. همونطور که میبینید در پیانو ما کلیدهای دوتایی سیاه و ستایی سیاه تکرار شونده داریم. همیشه اولین کلید سمت چپ دوتایی سیاه ها میشه نوت دو، هر جای پیانو که ببینید. و از دو به سمت راست پیانو که حرکت کنیم دونه دونه نوت ها چیده میشن، یعنی دو، ره، می، فا، سول، لا، سی، دو. و به دوی بعدی که میرسیم 8 نوت رو طی کردیم که بهش میگن اکتاو. الفبای موسیقی رو دونه دونه روی خطوط قرار بدیم. نوت دو که نرسیده به خط اول و زیر اون قرار میگیره و با یه خط اضافه نشون داده میشه که بعداً تو ویدیوهای بعدی توضیح میدم بهتون. نوت ر چسبیده به زیر خط اول، نوت می روی خط اول، نوت فا در فاصله یکم، نوت سول در روی خط دوم، نوت لا در فاصله دوم، نوت سی روی خط سوم و نوت دو بعدی در فاصله سوم. اینتروال یا فاصله که شامل زیر و بم بودن صدای دو نوت نسبت به هم دیگه هست. این نکته بسیار مهم. همیشه فاصله یک نوت از خودش یک حساب میشه. پس فاصله نوت دو از خودش فاصله یکم، تا ر فاصله دوم، تا می فاصله سوم، تا فا فاصله چهارم، تا سول فاصله پنجم، تا لا فاصله ششم، تا سی فاصله هفتم و تا نوت دو فاصله هشتم میشه. اصلا نگرانی نباشین که تنوع مطالب تو این ویدیو زیاده. من دارم یه دیدگاه کلی از تئوری موسیقی بهتون میدم. در ویدیوهای بعدی تمام اینا با جزئیات بیشتری بیان میشه. کلید سول همون کلید تریپ که بیشتر برای محدوده صدای زنان و کودکان استفاده میشه و صدای زیرتری داره. کلید باس یا فا که برای محدوده صدای آقایان و صدای بمتری داره استفاده میشه. شروع کشیدن کلید سول روی خط دومه.
و هر نوتی روی خط دوم قرار بگیره قطعا اسمش نوت صلح هستش و این مبنای خوبیه برای پیدا کردن نوت‌های بالاتر از صلح و نوت‌های پایین‌تر از صلح. دفاع خط چهارم کشیده میشه و برای همین هر نوتی روی خط چهارم باشه قطعا نوت فا هستش و این هم مبنای خوبیه برای پیدا کردن نوت‌های بالاتر از نوت فا و نوت‌های پایین‌تر از فا. ریتم یا همون ارزش زمانی نوت‌ها. زمانی که نوت‌ها ارزش‌های زمانی رو میپوشن مثل یک لباس میتونن به ضرب‌های مشخصی تقسیم بشن. اینجا بهتون نوت سیاه نشون میدم که یه بیضی توپر داره با یه دسته که گاهی این دسته بالاست گاهی پایین. یه روش خوب و کاربردی برای یادگیری جای نوت‌ها روی خطوط یا در فاصله بین خطوط اینه که شما نوت‌ها رو اونایی که روی خط هستن قرار بدین و اسمهاشون رو بنویسین. مثلا مثل این عکس نگاه کنید می، سل، سی، ر، فا روی خط هستن. میتونید براش کد بذارین یا یه اسمی بسازین. مثلا من برای خودم گفتم که انتخاب گل با دوستم فرناست. هرچی با مزه تر باشه بهتر یادتون میمونه. خب حالا میبینیم که بین خطوط هم تعدادی نوت داریم. فا، لا، دو، می. خب اگر این کلمات کنار هم بزنیم میشه فیس، یک کلمه انگلیسی. میتونید فینگلیش بسازین یا هر چیز دیگه‌ای که دوست دارین. به این عکس خوب دقت کنید. جهت دسته نوت روی خط سوم تغییر میکنه. قبل از اون رو به بالاست و سمت راست نوت کشیده میشه و بعد از اون رو به پایین و سمت چپ نوت کشیده میشه که برای زیبا نویسی در نوت نویسی استفاده میشه. اینجا براتون یه عکسی کشیدم که یک دسته که روی هر انگشتش نوتایی هستن که روی دقیقاً 5 خط حامل قرار میگیرن و بین هر انگشت هم نوتایی که در فاصله یه خطوط بردن. خیلی راحت میتونید هر بار که دستتون نگاه کردین نوتا رو اینطوری مرور کنید و زود یادش بگیرین. خب دوستای من، خیلی ازتون ممنونم که تا آخر ویدیو با من بودین. امیدوارم کلی چیز خوبی یاد گرفته باشین و سوالاتتون رو حتما تو کامنت ها از من بپرسین. من براتون تو ویدیو بعدی جواب میدم و این ویدیو رو پارت به پارت براتون میذارم. موفق باشین.